برای باز کردن قاب شارژر لپتاپ دقت بکنید، ما باید از تینر 10000 استفاده بکنیم. شما هر مدل تینر تو بازار میتونید تهیه بکنید. تینر فوری 10000 مارکش اصلا مهم نیست، ما که تینر 10000 باشه و اینو توی یه سرنگی میریزین و با سرنگ مثل این به درزهای این آداپتور میزنین، کل درز اینو از دو طرف میزنین، قسمت‌های داخلی از بیرونی این طرفش. خب اینو 10 دقیقه میذارین کنار و مجدد 5 دقیقه 10 دقیقه دوباره میزنه. 3 بار 4 بار بعد این کار رو تکرار بکنید تا چسبه هایی که دور این هستش چون با چسب میچسبونن، چسب مخصوصی داره، تا این چسب ها خودش رو وید بکنه و بتونین قاب به راحتی باز بکنه. پس یه رو 20 دقیقه میذاریم زمان بگذره. من چند بار دیگه اینو به همین صورته که تینر زدم دوباره اطرافشو میزنم. فقط نگاه بکنین زمان که تینر میزنین رد تینر این روی شارژر میمونه و یه حالت لکه های بدی ایجاد میکنه. میتونید با واکس مشکی یا واکس فوری بهتر، البته واکس فوری یک مرتبه روی اینو یه با واکس فوری بزنید بعد از اتمام کار و با یک دستمال تمیز بکنید که دستم که میزنید که دستم سیاه نشه و یه حالت براق و حالت اولیه خودش پیدا میکنه و از این حالت لکه بودن در میاد. میتونین به راحتی تحویل مشتری بدین که اون تیپ و قیافه ظاهرش هم خیلی بد نباشه. خب من اینا چند بار دیگه میزنم، زمانی که باز کردم باز ادامه‌تون رو با هم دیگه خواهیم داشت. خب بعد از اینکه کارتون با تینر تمام شد، اون تینر رو توی ظرف خودش برگردین، از سرنگ خالی کنین. خب این شارژر باز شدش، این راحت قابش ازش برداشته میشه. خیلی حواس میشه دست به این قسمت ها نباید بزنین، هنوز خازنش شارژ داره، دیشارژ نشده، امکان داره جرقه چیزی بزنه.